نه خیلی زیادتر شده. صدا کمتر شد. خیلی خوبه. سلام مامان، صبحت بخیر. خوبی؟ بابا خوبه؟ چه خبر؟ میگم که اونجا چه خبر بود؟ دیشب بمباران کردن، صداش عجب. اونجا هم پس خیلی وحشتناک بوده. خوبه؟ آره، سر صداهای وحشتناک و زیاد؟ الو سلام. خوبی؟ چطوری؟ این خاطر موج انفجار و این چیزا رفتیم زیر میز ناهارخوری جا انداختیم خوابید. نه خیلی زیادتر شده.
چسبه رو زدم. بعد مونده اینجوری. صبحونه بخوریم؟ آره دیگه حاضره؟ بله. چه برسم؟ آره. گوجه گیلاسی هم خیلی شیرینه. آره. صدا کمتر شد. دوباره چای میخوری؟ نه عزیزم. برسم برات. نه. خب بنویس برنج. برنج؟ آره. خب حبوبات هم نخود و لوبیا. نخود. چایی. یکم بیسکویت. پنیرم بنویس. روغن. کره روغن. یه مقدار دارو. خب داروها رو بذار تو صفحه جلو بایست. که به ذهنم میرسه غذای گربه هست. کاری نداری دیگه من برم اینو نه ببینم. به سلامت.
من جدا میکنم. جاییش
خیلی خوب شده. آره لعاب عالی داده. مثل این لوبیاهای کنسروا شده. بس بود بگو. آره فعلا برام نریستی. زود خنک شه بخورم. خیلی خوبه.